سلام علیکم دوستان عزیز، با شما هم صدیق‌الدین‌ام و شما در کانال CHITAVR قرار دارید. دوستان عزیز، اگر که شما بار اول در کانال ما مهمان باشید، پس اول در کانال ابونه شوید و حتما زنگولچه رو بیجان کنید تا اینکه از نویگری های ما بخبر نمونید. اکنون بیایید برادرها ویدیورولیک را آغاز میکنیم. خب برادران عزیز، با پروگرام پیکسل لاب داخل میشویم و در اینجا باشد در بالای 3 نقطه پخش میکنیم. در اینجا باشد در بالای آن همین پخش میکنیم و در اینجا باشد در بالای آن همین پخش میکنیم و در اینجا باشد آن همین رو انتخاب میکنیم و اوکی پخش میکنیم. خب در اینجا باشد این رو دلیت میکنیم. اکنون در اینجا باشد در بالای آن همین پخش میکنیم و در اینجا باشد در بالای آن همین پخش میکنیم. اکنون در اینجا باشد باز در بالای آن همین پخش میکنیم و در اینجا در بالای آن همین پخش میکنیم و در اینجا باشد رنگ سیاه را انتخاب میکنیم و این را باشد با چنین لازمه درست میکنیم. گالچ میمونیم. اکنون در اینجا باشد در بالای پلوس پخش میکنیم و تکست پخش میکنیم و باز در بالای قلم پخش میکنیم. در اینجا باشد در بالای قلم پخش کرده تکست لازمه را می نویسیم. خب در اینجا باشد باز در بالای قلم پخش میکنیم و در بالای آن همین پخش میکنیم و در اینجا باشد با چنین لازمه کلان میکنیم. گالچ میمونیم و در اینجا باشد در بالای حرف ا پخش میکنیم. در اینجا باشد تکست رو 3D میکنیم. گالچ میمونیم. اکنون در اینجا باشد شريفت تکست رو انتخاب میکنیم. در اینجا شريفت لازمه را انتخاب میکنیم. گالچ میمونیم. خب برادران، اکنون در اینجا باشد تکست رو در مرکزی در سنتر یعنی همین درست میکنیم. گالچ میمونیم. اکنون در اینجا باشد در بالای آن همین پخش میکنیم و در بالای آن همین پخش میکنیم. در اینجا باشد در بالای آن همین هر دو گالچ میمونیم و در اینجا باشد در بالای آن همین پخش میکنیم و اوکی پخش میکنیم. باز در بالای آن همین پخش میکنیم و در اینجا در بالای آن همین پخش میکنیم. در اینجا باشد در بالای آن همین پخش میکنیم و گالچ میمونیم و در اینجا باشد باز گالچ میمونیم. اکنون صورت را سخرین میکنیم برادران. در بالای آن همین پخش میکنیم و در بالای آن همین پخش کرده سوتو گلر پخش میکنیم. خب برادران، اکنون از اینجا میبرایم با KineMaster داخل میشویم. خب برادران عزیز، با KineMaster داخل شدیم. در اینجا باشد در بالای پلوس پخش میکنیم و در اینجا پستای پروژه انتخاب کرده داخل میشیم. خب داخل شدیم. در اینجا باشد مدیا براوزر انتخاب میکنیم و در اینجا فون انتخاب میکنیم. در اینجا باشد فون سیاه را انتخاب کرده گالچ میمونیم. اکنون در اینجا باشد فون را با چنین لازمه میکنیم. گالچ میمونیم. با اولی فون میبیم. در اینجا باشد سلای پخش میکنیم و در اینجا مولتی مدیا پخش میکنیم و آن همین گونه ویدیو رو داخل میکنیم. اگر که ویدیو به شما درکار باشه برادرو، مثل کش در اپیسن ویدیو میمونم، در آماده است که چت کنید. خب جای نالازمش هم میبریم.
به اولی ویدیو میبینیم. در اینجا باز سلای پخش میکنیم، مولتی مدیا پخش میکنیم و آن همون صورتی که در پیکسل اپ کرده بودیم داخل میکنیم. بچه این لازمه میکنیم. گالچکه مونیم، صورت را نیز تا به آخر میبریم. گالچکه مونیم. اکنون در اینجا باشد در بالای ویدیوی الو پخش میکنیم و کمی کلانتر میکنیم. گالچکه مونیم. اکنون یک بار میبینیم. بخشش برادرم ما روی اکران زپیس کردم کم تعرض کرد. ویدیوی ما خیلی خوب آماده شد. اکنون در اینجا در بالای سکنجا پخش میکنیم و سخرند ویدیو و گالری پخش میکنیم. در اینجا باشد صفتی درکاری رو انتخاب کرده ویدیو را سخرند میکنیم. خب برادرم ما در پاوزه میمونم تا اینکه شما انتظار نشوید. خب برادرها ویدیو سخرانی شد. اوکی میکنیم و به عقب میگردیم. در اینجا باشد باز پلوس پخش میکنیم و پستای پروژه انتخاب کرده داخل میشیم و در اینجا باز مدیا براوزر انتخاب میکنیم. در اینجا باشد فون انتخاب میکنیم و باز فون سیاه رو انتخاب کرده گالچکه مونیم. اکنون فون رو باشد بچه لازمه میکنیم. گالچکه مونیم. اکنون در اینجا باشد سلای پخش میکنیم، مولتی مدیا پخش میکنیم و ویدیو سخرند کردگی همون را داخل میکنیم. در بالای ویدیو پخش میکنیم. در اینجا باشد انیماسی پخش میکنیم و زتوخانی پخش میکنیم. گالچکه مونیم. آخرش رو نیز انتخاب میکنیم و در اینجا بیز انیماسی پخش میکنیم. زتوخانی تاچکه میمونیم و گالچکه میمونیم. کمی کلانتر میکنیم. و جای لازمه را انتخاب میکنیم. سلای پخش میکنیم، تکست پخش میکنیم و تکست لازمه را می نویسیم. و در اینجا در بالای آن همین پخش میکنیم و شریفت لازمه را انتخاب میکنیم. اکنون این رو نیز انتخاب میکنیم و سه انیماسی انتخاب میکنیم. زتوخانی تاچکه مونیم و گالچکه مونیم. با آخرش میبیایم. آخرش رو نیز انتخاب میکنیم و بیز انیماسی انتخاب میکنیم. زتوخانی تاچکه مونیم و گالچکه بمونیم. اکنون به جای لازمه میبیایم و در اینجا اودیو پخش میکنیم و در اینجا باشد آواز الو را داخل میکنیم. اکنون یک بار ببینیم ویدیوی ما چطور آماده شد. خب ویدیوی ما خیلی خوب آماده شد.
اکنون در اینجا باشد در بالای سکنجه پخش میکنیم و سخنرانی ویدیو و گالری پخش میکنیم. در اینجا باشد صفت لازمه را انتخاب کرده ویدیو رو سخنرانی میکنیم. دوستان عزیز، ویدیورولک امروزه ما همین قدر بود. اگر که ویدیورولک به شما معقول شده باشد حتما کلاس مانید، ویدیو را باشد بعد دوستان خودتان پهن کنید، دوستان خودتان را بعد کانال دعوت نمایید، سوال ها و فکرهای خودتان را در کامنتر نویسید. باقی در پناه الله باشید. خیر برادران عزیز، تا ویدیورولک های آینده خداوند یار و مددگارتان بود.